ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби 4 гуфтори 100. ба пиндори нодирпур тамаддуни ислом ақвоми араб ра муттаҳид сохта бар асари султаи хиш дар миёни миллияти эронӣ як дугонагии шигифтоварӣ ро ба фарҳанги вай таҳмил дода аст ки он аз қутбҳои ҳуввияти миллӣ ва ҳуввияти мазҳабӣ ибтидо мегиранд. дар тӯли 2 қарне ки пас аз истилои араб гузашт, эрониён аз ҳуввияти фарҳангӣ ва ҳатто забони модарии хиш рӯй гардонда бо забони арабӣ шеъргӯиву китобнависӣ карданд. ин 2 қутб که یکی از هویت مذهبی و دیگری از هویت ملی ایرانیان سرچشمه گرفته‌اند، نه فقط هر کدام نمایندگانی ویژه خود دارند، بلکه غالباً این نمایندگان را به ستیزه کردن با یکدیگر برمی انگیزند و همین ستیزه هاست که سراسر تاریخ ایران اسلامی را آشفته کرده است. او در تمثال این 2 قطب پایدار فرهنگی، یعنی هویت مذهبی و هویت ملی، ایرانیان را شبیه یک کسباران دوگانگی می شمارد که پیکاری سنگین و بردوامی را پیش گرفتند. اما نکته‌ای که در این مبحث بسیار مهم و به گمان من قوه محرکه حوادث در تاریخ بعد از اسلام ایران است، آن آزار یا عذاب وجدانی است که در حافظه ملی و تاریخی ما جای گرفته است و ایرانی شیفته را از ایرانی فریب خورده جدا می کند و در عین حال به هم می پیوندد. ایرانی شیفته نیمه از روح کسی است که در آغاز اسلام را با آغوشی باز پذیرفته و آنچه را که داشته نثار قدمش کرده است و ایرانی فریب خورده دومین نیمه روح همان کس است که سرانجام، یعنی کمابیش بعد از 2 قرن از آنچه کرده پشیمان شده است. اما بدبختانه این پشیمانی چندان سودی برای او نداشته، زیرا نژاد و خط و زبان و فرهنگ و دستاوردهای دیگرش چنان با ویژگی‌های عرب درآمیخته است که تصفیه هیچ یک امکان پذیر نیست و آیین آریایی قدیمش چنان به مذهب سامی اخیر جای سپرده است که بازگشتن از سوی این به سوی آن محال می نماید. و از آنجا که هیچ شیفته خود را فریب خوردن نمی خواهد و هیچ فریب خورده خود را گناهکار نمی داند، روحیه ایرانی مرکب از 2 پاره ناهمگون در میان 2 قطب حسی متضاد که یکی به این کار و دیگری به توجیه خطای او می انجامد، جاویدانه سرگردان مانده و سراسری تاریخ 14 قرن اخیرش را جلوگاهی این دوگانگی شگفت و غالباً خونین کرده است. به اندیشه نادرپور، ایرانیان در زمینه این 2 قطب فرهنگی، یعنی هویت مذهبی و هویت ملی که آن تدریجاً با جریان انتشار اسلام در قلمرو سابقه ساسانیان پدید آمده است، در همه دور و زمان نمایندگان و پیشوایان مذهبی و معنوی خود را داشتند
و همین نیمروح شیفته ایرانی است که با ایمانی عاشقانه و صداقتی قدسیانه بزرگترین دانشوران و متفکران تازی پرست را به کمال رسانده، متکلمان و محدثان و پیشوایان بزرگ دین را از میان آریایی تباران به جهان اسلام داده است. اما به قول نادرپور، ویژگی های اصلی این نیمروحی فریب خورده عبارتند از کینه و نفرت دیوانوار نسبت به اسلام و عرب که در گرایش حسرت آلود و عاشقانه به سوی ایرانی باستان جلوه می فروشد و آن را به شکل آرمان شهر و یا مدینه فاضله گم شده مجسم می کند و در زمینه زبان فارسی نیز به تصفیه و تبعید واژه‌های تازی دست می زند و در برخی از قلم زنان این گروه وسوسه سرنویسی را پدید می آورد. مراد از ذکر مفصلی نوشته های بالا روشن‌تر افاده نمودن پدیدایی جنبش های شعوبی می باشد که در زمینه ترغیب کردن هویت ملی و جهانبینی و دستاوردهای بزرگ ایرانیان در قیاس عرب تشکل یافته است. جنبش‌های شعوبیه و پندار اهل نظر بعد گسترش دین اسلام و نفوذ بی سابقه آن در شرق و غرب ایران زمین پدید آمده، چون اعتراضی سیاسی و اجتماعی قوت گرفت. در زمینه رفتار افراط‌گرایانه و خشونت‌آمیز خلیفه های اموی و خصوص تحقیر و شکنجه مسلمانان غیر عرب و مواریان، تعقیب پیروان مذهبی غیر، عملهای ناروای کتابسوزی و خرابسازی معبدهای زردشتی، از اهالی مسلمان شده ستاندن جزیه و انداز برای زمانی کفر آنان و غیره، به عصیان و آشوب‌های آشکارا و دامندار رفته رسید. گذشته از این، بر اثر اصطلاح عرب از بین رفتن زبان و خط پهلوی، به جای زبان و خط سابقه اجدادی نفوذ یافتن زبان و خط عربی، در صحنه مذهبی تنگ و نابود شدن دین زردشتی، از عرصه سیاست و امور دولتداری برکنار گشتن اهل دیوان و دفتر و علم و فرهنگ عهد ساسانیان، کاهش مرتبه اصالت و هویت ملی و رسم و آیین‌های نیاگان باعث گسترش یافتن جنبش‌های مختلف ملی و مذهبی گردید که در میان آنها نهضت شعوبیه مقام شایسته دارد. شعوبیان ایرانی تبار در سراسر وطن پهناورشان چی در ایران و چی در خراسان و ماوراءالنهر می کوشیدند که روح فرهنگی کهن و دستاوردهای تمدن آریایی را احیا کنند. نمونه دستاوردهای آن را به زبان عربی ترجمه کرده، شکوه و شهامات علم و ادب نیاگانشان را در چشم امویان خودخواه و ملتگرایان عرب جلوه دهند و از تفاخر ملی و نهضت وطنخواهی پیگیری نمایند. پدیدایی و تشکل شعوبیه. اصلاً اصطلاح شعوبیه از زبان عربی گرفته شده، معنایش ملت پرستی است که ضمن نهضت ملی ایرانیان پیدا شده. در ابتدا موافق تعلیمات قرآن برابری و برادری را ترغیب می کرد و برتری و فضیلت یک ملت را بر ملت دیگر انکار می نمود. ابن منظور در تفسیر شعوبیه می گوید که شعوبی کسی است که عرب را حقیر می داند
و برای او برتری و افضلیت را قائل نیست. همچنین ابن حاجب در کتاب ایضاح که شرح المفصل زمخشری است، در تفسیر کلمه شعوبیه می نویسد: قومی متعصبی هستند که عجمیان را از عربها بالاتر می دانند. به اندیشه شعوبیان همه مردم ناوابسته از اصل و نژاد و عرق و تبار فرزند آدمند و از یک اصل آفریده شدند. از این لحاظ در نزد خدا و کتاب آسمانی قرآن برای هیچ ملت فضیلت ذاتی نیست و همه امتها و ملتهای گیتی به یکدیگر مساوی، برادر و برابرند. دعوت شعوبیه در آغاز به تعلیمات اسلام تکیه می کرد و آنها افضلیت قوم عرب را بر دیگر ملتها در اساس آیت الاعراب اشد کفرا و نفاقا، یعنی عربها در کافری و فتنه انگیزی از دیگر ملتها سرسخت‌ترند، این کار می کردند. شعوبیه همچون نهضت وطنخواهی ایرانیان در دوره خلافت اموی که غالباً سیاست افضلیت عربها را بر دیگر خلق و ملت‌های غیر عرب پشتیبانی و تشویق می کردند به میان آمده است. مسلک شعوبیه چون جنبشی بزرگی فرهنگی و اجتماعی پدید آمده، در برابر ایرانیان قوم و ملت‌های دیگر را نیز بر ضد سیاست ملت‌گرایانه امویان برمی انگیخت. شعوبیان در آغاز فعالیت نیم پنهانیشان اول برابری حقوق عرب و عجم و کل مسلمانان را در آیین اسلام طرفداری نمایند، هم دیرتر آن را به یک دعوت فراگیری فرهنگی و انقلابی و قیام و جانبازی ها تبدیل داده فعلا برتری عجمیان را بر عربها ترغیب می کردند. به پنداری شعوبیان عملهای ثواب و گناه در دین اسلام از روی کرداری بد و نیک و رفتاری خیر و شر پاسخ می یابد، نه از روی نشانه های شخصی، قومی یا نژادی. اصلاً یک بنده زرخریدی حقیر اگر دارای ایمان باشد و از بدی و عملهای ناصواب بپرهیزد، می تواند با هدایت خدا به ارجمندترین درجه بهشت برسد و برعکس خواجه بی ایمان و بدکرداری همان بنده با داشتن مال و جاه و نام و نسب در صورت گرویدن به کفر در پسترین طبقه جهنم جای خواهد گرفت. سبب شعوبیه نام گرفتن این فرقه از آیتی وجعلناکم شعوبا و قبایل یا خود آیت دیگری قرآنی مجید یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یعنی ای مردم، ما شما را از یک مرد و زنی آفریدیم و شما را شعبه های بسیار و قبیله های مختلف گردانیدیم تا یکدیگر را بشناسید. بزرگوارترین شما نزد خدا با تقواترین شماست برمی آید. دیرتر پیروان شعوبیه برتری مسلمانان عجم را بر عرب ترجیح داده، شکوه و عظمت آیین دولتداری و علم و فرهنگ ناتکراری ایرانی باستان را پشتیبانی می کردند. تندروی عربها از لحاظ حیثیت ملی بخصوص در زمان امویان بالا گرفته، فرقه از ملتگرایان جنس عرب را
بر تمام ملت‌ها و اقوام روی زمین برتر و والاتر می شمردند. طرفداران مسلکی ملتگرایی عرب غالباً سرلشکران و اشرافان متعصب، توانگران و پیشوایان قسمی از بادیه نشینان بودند که فضیلت اسلام و گسترش آن را به نام قبایل عرب پیوسته لیاقت ذاتی و اصالت فطری آنها را ستایش می کردند. در دوره خلافت امویان تحقیر ملت‌های مسلمان غیر عرب یعنی مواریان بالا رفته، آنها ذلیل و خوار گشتند و به برده و خدمتگاری واقعی عرب‌ها تبدیل یافتند. ملتگرایان عرب عقیده داشتند که قبیله بنی امیه و دیگر قبیله های بدوی که خونی اصیل عربی دارند برای سروری، فرمانفرمایی، پیشوایی و هدایتگری بر سایر ملت های دیگر آفریده شده اند، زیرا محض عرب ها بودند که آنها را از پلیدی و کفر نجات داده به دین قدسی اسلام رسانیدند. آنها به اندازه شیفته افضلیت و برتری خویش گشتند که اهل قبیله بنی امیه نکاح کردن و آمیزش یافتن را با قومهای غیر عرب روا نمی شمردند و حتی هنگامی که امام شیعیان زید ابن علی ابن حسین بر ضد امویان آشوب برداشت، خلیفه هشام او را چنین طعنه زد: شنیدم هوای خلافت به سر داری، تو که مادرت کنیز است چنین مقام را صاحب شدنت روان نیست. شاید افراطگرایان عرب به همین معنی تلقین می کردند. مراقب ایرانیان مسلمان باش، هرگیز آنها را با عرب همپایه قرار مده. عرب حق دارد از آنها زن بگیرد و آنها حق ندارند از عرب زن بگیرند. عرب از آنها ارث ببرد و آنها از عرب ارث نبرند. حدالامکان حقوق آنها کمتر داده شود، کارهای پست با آنها واگذار شود. با بودن عرب غیر عرب امامت جماعت نکند، در صف اول جماعت حاضر نشوند، مرزبانی و قضاوت را به آنها وامگذار. ملتگرایان اموی ادعا داشتند که پیغمبر اسلام از نسب عرب ها بوده، محض بر اثر فداکاری و کشورکشایی های قوم عرب دین مبین اسلام پدید آمد و این آیین پاک قدسی به سرزمین عجمیان و ملت‌های دیگر راه یافت. یکی از پیشوایان ملتگرای عرب در زمان امویان ابن جاهیز بود که قوم عرب را عاقل ترین ملت عالم خوانده درباره زبان مبارک آن می گوید: در روی زمین سخنی نیست که سودمندتر، بهتر، زیباتر، شیرینتر، بالغتر و دلرباتر از سخن فصیح اعراب خردمند باشد. گذشته از این، عربگرایان تفاخر از آن داشتند که این قومی به عاریت و کشورکشا نه تنها استقلال خود را حفظ کرده، دین مبین اسلام را به 4 سوی عالم گسترش دادند، بلکه عظمت شاهنشاهان ساسانی و دین دروغین آنها را در هم شکسته اقوام ایران و عجمیان را زیر دست خود کردند. همچنین سپاهیان و قیصران روم را نیز سرکوب ساخته قلمروی این دو کشوری پهناور و امپراتوری ابرقدرت را زیر نگین اسلام آوردند. برخی از علمای ایرانی نیز از تفاخرات فرهنگی و نژادی ایرانیان و تعصبات شعوبیگری ناراحت شده این رویه را سخت
محکوم می کردند. بیهوده نیست که ثعالبی نیشاپوری در کتاب یتیمة الدهر چنین می گوید: هر کس خدا را دوست بدارد، پیامبرش محمد مصطفی را نیز دوست می دارد، و هر کس که پیامبر را دوست بدارد، عرب را دوست می دارد، و هر که عرب را دوست بدارد، زبان عربی را که بهترین کتابها بر بهترین انسانها به آن زبان نازل شده است دوست می دارد، و هر که زبان عربی را دوست بدارد به آن اهتمام می ورزد. هر کس که خداوند او را به اسلام هدایت کند معتقد می شود که محمد بهترین پیامبران، اسلام بهترین طریقه ها و عرب بهترین ملت ها و زبان عربی بهترین زبان هاست. ولی شعوبیان برتری و افضلیت را در میان طایفه ها و قوم های مسلمان انکار نموده، به شهادت قرآن و احادیث نبوی برتری و فضیلت را تنها در حسن اخلاق، پرهیزگاری، پارسایی و تقوا می بینند، نه غرور و امتیازجویی و عزتخواهی ناروا. آنها برای ثابت سازی ادعای خود به آیت‌های قرآنی و دلیل حدیث‌ها تکیه نموده از برابری عرب و عجم و حتی افضلیت ملی و فرهنگی ایرانیان پشتیبانی می‌کردند. یکی از دلایل مشهورشان حدیث ذیل است: لیس لعربین علی عجمین فضل الا بتقوا، یعنی عرب بر عجم برتری ندارد مگر به سبب پرهیزکاری. ابن عباس روایت می کند که یکی از بندگان آزاد شده مولا از طایفه بنی بیضه زن خواست. پیغمبر فرمود که تقاضایش را پذیرند. بدو گفتند: آیا دختران خود را به بندگان آزاد شده خود بدهیم؟ در این هنگام آیتی یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر نازل شد که همه گونه فضیلت و برتری را بر امتان انکار می کند مگر فضیلتی که از نهایت تقوا، پارسایی و درستکاری حاصل شود. درباره نزول این آیت همچنین نقل می کنند که پیغمبر به بلال امر داد به بام کعبه رود و اذان گوید. حارث ابن هشام و عتاب ابن اسید چون این منظره اذانگویی را بدیدند خشمگین شدند و گفتند: آیا از بالای کعبه اذان گفتن این بنده سیاه رواست؟ و این آیت برای رد گمان آنها نازل شد. محمد ابن یعقوب ابن اسحاق کلینی، حدیثدانی مشهور و بزرگی شیعه، در کتاب کافی حدیثی نقل می کند که خلاصه آن چنین است: روز علی ابن ابو طالب در یک سخنرانی به اهل جماعه گفت: ای مردم، از آدم کسی برده یا کنیز به دنیا نآمده، مردم همگی آزادند. اکنون چیزی رسیده است و ما به مساوات برابر تقسیم خواهیم کرد. آنگاه شروع به تقسیم غنیمت کرد و به هر کسی 3 دینار داد. به مرد از قوم انصار 3 دینار داد. سپس به غلامی سیاهی نیز 3 دینار رسید. مرد انصاری گفت: یا امیر المؤمنین، این برده‌ای بود که دیروز آزادش کردم، من و او را مساوی قرار دادی؟ فرمود: من در کتاب خدا نظر کردم و کسی را نسبت به کسی برتر نیافتم. و از خلیفه مأمون عباسی این سخن روایت شده است: نسب عبارت از شرف است. هر کی از عربها شریف باشد
بر فرومایگان عجم مقدم می شود و هر که از عجم شریف باشد بر اشخاصی پستی عرب برتری دارد. طریقت شعوبیه اهل علمای عجم به خصوص ایرانی نژادان را که نسبت به عربها تمدنی کهن و مترقی داشتند به شور آورده، باعث پدید آمدن آهنگ‌های اعتراضی، اندیشه‌های افضلیت جویی و ترنم دستاوردهای گذشته در علم و ادبیات و بخش‌های گوناگون فرهنگ گردید. شاعران و ادیبان و دیگر دانشمندان رویه شعوبیه که زبان عربی را خیلی خوب می‌دانستند و با این زبان شعر و اثرهای بلندپایه آفریده بودند، به ترغیب فرهنگ و تمدن ایرانی پرداختند. در آن روزگاری محلکه‌بار دانشمندان ملت دوست ایرانی بدین نتیجه رسیدند که قبل از همه به واسطه احیا کردن آثار تاریخی نیاگان خود می توانند شکوه و عظمتی از دست رفته تاریخی این ملت قدیم را بر عالمیان، مخصوصاً اعراب مغرور گشته، از دیگر معرفی نمایند و بدین واسطه ثابت سازند که مردمان ایرانی از جمله دولتداران شایسته جهانی و حاملان تمدن والای بشریت بودند. چنانه که مشاهده می شود در این اواخر عده‌ای از دانشمندان تاجیک کوشش به خرج می دهند تا سهمی چنین ابرمردان ملت را در دنیای قدیم برشته تحقیق و بررسی کشند. از جمله در سرسخنی مفصلی که مرتب چاپ کریلی، یکی از بزرگترین تاریخنامه‌های ملی ما، روضة الصفای میرخواند بدان نوشته است: در برابر تحقیق و بررسی تاریخ نگاری فارس تاجیک از جمله نگاشته است که بعد از تسلط اعراب و سقوط بیشتر از 100 ساله ایرانیان، زمانی بیداری‌های ملی ایرانیان فرا رسید و اولین این ظهورات آن بود که ایرانیان آهسته آهسته از گذشته پر افتخار در مقابل اقوام متغلب سخن آغاز کرده رو به تاریخ خود آوردند. این سخن باری دیگر بیانگری آن است که در بیدارسازی ملت هیچ کاری و فنی بهتر از فن تاریخ نیست و این است که اولین علم ملی که در میان ایرانیان پس از اسلام احیا شد تاریخ بود. به قول رفیع اولین طلیعه آزادی بخش ملی ایرانیان بعد از تسلط تازیان از مشرق ایران و خراسان سر برآورد، یعنی از خراسان و ماوراء النهر. شنوندگان گرامی، شما گفتاری صدم را از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاجیکان در آینه تاریخ از اوریان تا سامانیان شنیدید. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمقل، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.